تیمای ما که تو 19مین دوره از مسابقات ایران اوپن شرکت کردن متشکل از 3 تیم SRT 1, SRT 2 و SRT 3 هستند که از بچهای دوره اول و دوره دوم علوی هستند. ما توی این مسابقات به مدت 4 روز از روز 30 فروردین تا روز 2 اردیبهشت در محل نمایشگاه‌های بین‌المللی تهران شرکت کردیم. حضور بچه‌ها خیلی فعال بود. ما تو 3 مرحله داوری شدیم: داوری پنهان، داوری غرفه به غرفه و آن استیج. چیکار داری می‌کنی سپر؟ چارت اقتصادی تر. خب کی داورتون فکر می‌کنیم؟ امروز. موفق باشید. خب بستنی شما کجاست؟ پشت لپتاپه ببینم. بله بستنی و عالی. خب بچه‌ها داورتون کی فکر می‌کنید؟ ما که کلا نفر آخری تو گوره کشی نفر آخر شدیم، موندین روز آخر، روز سه‌شنبه. خانم سیف‌الله پور عزیز در حال هماهنگی. بله 24 ساعته. مرسی. 24 ساعته در حال هماهنگی و زحمت سرپرستی تیمم با ایشونه. عالی هستین. بچه‌ها موفق باشن در کنار شما. دستتون درد نکنه. خواهش می‌کنم. مرسی. خب الان ما جلوی غرفه داوریم و نوبت تیم SRT 3 مون هستش که طرح پرینتر سه‌بعدی محفظه‌دار رو ارائه دادم و 27مین ارائه از 67 تیمه که 27مین به نام قرعه کشی که انجام شد قرار 27مین تیم برن جلوی داورا رو استیج. داوری استیج رو داریم. حالا از دیروز داوری‌های به اصطلاح مخفی شروع شده، امروز داوری استیجشونه و با کلی محتوا قرار بهتر کنن حسابی. الان هم اگه بخوام ساعت رو دقیقاً بهتون بدم، ساعت 2:13 است که حالا داورا گفتن که ظاهراً یه بریکی میخوام برای ناهار و استراحت. ان شاءالله 20 دقیقه بعد ساعت 2:30 اینا حدوداً برمیگردیم. بچه‌ها خیلی آمادن. سپهر مطلب زاده و امیرحسین محلی، 2 تا از بچهای دوره دوم که از سالها پیش تو علوی هستن و انشالله که تو این در واقع داوری هم بهتر کنن. داوری‌های مخفی خیلی عالی بود، طرحشون عالی بود، داور استقبال کردن. امیدوارم که آن استیج موفق باشیم و امروز روز دوم مسابقات ایران اوپن و این جمعیتی که شما می‌بینید اومدن برای بازی. خب بچه‌ها بریم پس ما یه استراحت بکنیم. الان بریم ما تایم ناهار عرض کردم ساعت 15 دقیقه است. آقای مرادزاده سرپرست بچه‌های دوره دوم، سپهر عزیزمون و امیرحسین میاد تو کادر و اون مرد میاد تو کادرم و الان میخوام بریم یه استراحت بکنیم. بعد که استراحت رو کردیم شده برمیگردیم برای آن استیج دمو اینجا که روبوکاپ آزادی ایران باشگاه بین‌المللی تهران. خب با نام و یاد خداوند بخشنده و مهربان، سلام به همه بینندگان عزیز. من سپهر مطلب زاده هستم از تیم SRT 3. امروز ما روز دوم مسابقات ایران اوپن رو داریم پیش شما تجربه می‌کنیم. روز اول که دیروز بود خیلی مثبت بود، داوری‌های منفی عالی پیش رفت. امروز روز دومه و ما تا دقایقی دیگر به داوری روی استیج خواهیم رفت و بعد از اون انشاءالله اولا خطه آذربایجان بعد علوی رو سربلند خواهیم کرد. ما روز دوم در واقع مسابقات ایران اوپن 19مین دوره ایران اوپن که مدرسه علوی اولین باره که شرکت میکنه به همراه بچه‌ای که حالا 2 تا از بچه‌هامون تیم SRT 1مون اینجان
SRT ببخشید SRT 3 مون اینجا، SRT 1 و 2 تو غرفه هاشون هستن، دارن در حال داوری مخفی هن. بچه‌ها که SRT 3 هستن تو لیگ دمو امسال تو حوزه پرینترهای سه‌بعدی یه طرحی رو ارائه دادن. حالا اینجا هم عکسش هست دیگه، پرینتر سه‌بعدی دارای محفظه که یه طرح خیلی خوبی بود به نظر من. بچه‌ها خودشون کار کرده بودن و داورا خیلی استقبال کردن از این طرح، داوری مخفی، چون تو 3 مرحله داوری میشه و ما الان 2 تا مرحله‌ش رو پس کردیم تقریبا و الان مرحله سوم تا دقایق دیگر تو محل دائمی نمایشگاه بین‌الملل تهران واقع در سئول برگزار میشه و بچه‌ها باید هر دو تاشون برن رو سن و از طرح خودشون دفاع نهایی رو انجام بدن. احتمالاً داوری تا فردا ادامه پیدا کنه. بعد گروه دختران ما فردا میان رو استیج، ولی پسرها تا چند دقیقه دیگه هم رو استیج خواهد بود، کاملا آماده و مسلط و عالی. قراره که طرحشون ارائه بدن. محتوا همش تکمیل شده از دیروز و انشالله که امیدواریم یه نتیجه خیلی خوب و یه تجربه شیرین واسهشون بوده باشه و بتونن لذت ببرن از این مسابقات. اینجا مسابقات در حال برگزاری دیگه از مدارس مختلف، مثل سالهای دیگه یه مقدار شاید خلوت‌تر باشه، ولی در حالت کلی کیفیت مسابقات همونه تقریبا و تو لیگ‌های مختلف داره برگزار میشه این مسابقات. انشالله کلی خبر خوب از بچه‌ها بشنویم و البته که مهمترین نکته این تجربه کار گروهی است، تجربه حس با هم بودن و همدلی و کمک به هم دیگه و یه در قالب یه طرح صنعتی که حالا اصلا ببینم یادم رفته بود بگم که غرفه اینا هم غرفه دخترمون هم غرفه یعنی SRT 1 و SRT 3 مون از اسپانسرهای شرکت‌های مختلف داخلی و خارجی اومدن. یه سری قراردادهای اولیه‌ای باهاشون صحبت کردیم و بستیم که قراره که ان شاءالله بعد برگشتن به تبریز بچه‌ها طرحشون رو کامل‌تر کنن و ارائه بدن و ان شاءالله به مرحله تجاری سازی برسونیم که به یک نتیجه خیلی خوب صنعتی برسیم. مرحله استیج داوری بچه‌ها دارن آماده میشن واسه آن استیج. مرحله تایم نهار منتظر داور. ساعت چنده بچه‌ها؟ ساعت رو بگیم به من. ساعت 2:40 از ساعت 2 منتظر داوری آن استیجیم. تیم SRT 3 بچه‌ها طرحهای پرینتر سه‌بعدی و اینا دارن. داوری مخفی عالی بود، داوری که در واقع بین غرفه‌ها بود تا الان عالی بوده. الان منتظر آن استیجیم. آن استیج هم شروع بشه میریم داخل و هیئت داوران داخل هستن. منتظریم ببینیم که چه اتفاق میفته. سلام و ادب خدمت داوران عزیز و حضار محترم که بین 20 تا 25 درجه سانتیگراد است برسونیم. وقتی این دما به دمای محیط میرسه، این رو میتونیم در مرحله اول دما به 110 درجه سانتیگراد که دمای زور چیزی حدود 25 تا 30 گرم خواهد بود و این موضوع به شدت اقتصادیه، چون اصلا نیستن به شما بیاید ببینید من درست میگم، شما یه سیستمی رو طراحی کرد و ساختین، درسته ساختش درسته که روی پرینترها مختلف نصب میشه و در واقع هست. موضوع اینه که وقتی یکی میخواد به این آپشن دست پیدا کنه چرا باید 250,000 دلار هزینه کنه؟ وقتی میتونه با مبلغ حدود 120 دلار این محفظه رو تهیه کنه و پرینترش رو یه پرینتر با کیفیت پایین داره با محفظه شما. تو میگی که
داره کیفیت پایین بدون احمد شما ترک اصلا هیچ جور نحوه ترک نمیخوره کیفیت چاپ برای مطلع نیست. ما مشکلی که داریم اینه که دماغ تو محیط چاپ نمیشه کنترل کردن. احمد شما دوره هم محصول پرینت بگیریم با هم مقایسه کردیم چند که بعد اتفاقای تبریک خبر انجام شده نمیگم شده ما تو دپارتمان رباتیک علوی سعیمون برای اینه که بچه‌ها با مفاهیم کاربردی تر مثل الکترونیک، مکانیک و برنامه‌نویسی آشنا بشن. با اون تئوری هایی که تو مدرسه در قالب درس‌های مدرسه و درس‌های فوق‌العاده‌شون میخونن رو به صورت احسن کاربردی سازی کنن. ما امسال هم تو نمایشگاه بین‌المللی یعنی مسابقات رباتیک ایران اوپن شرکت کردیم و این هدف ما خیلی برای ما مهمه که بچه‌ها بتونن تو عرصه‌های کشوری و بین‌المللی حضور پیدا کنن و امیدواریم که بتونیم این افتخار رو کسب کنیم و سالهای آینده حتما فعالتر با قدرت بیشتر با طرح‌های خلاق‌ترشون حضور خواهیم داشت تو مسابقات و امیدوارم که افتخار آفرینی‌های زیادی رو شاهد باشیم. استفاده به شکل داره و کیفیت چاپ رو کار ما مگه نمیتونیم قلممون رو عوض کنیم؟ چیو؟ مگه نمیتونیم قلممون رو عوض کنیم؟ قلممون عوض کنیم ولی اینکه خودش اتوماتیک سویچ کنه امکانش نیست. پاورپوینتتون رو باز می‌کنین دیگه درسته؟ چیو باز کنه با اون؟ خودم میگم چون مثلا نگفتیم که مشکلاش چیه و اینا. تو پی دی اف نیست کلا. فقط اول اردیبهشت روز سوم مسابقات ایران اوپن تو لیگ دمو شرکت کردیم با بچهای دوره اول علوی، روسانا و الای. عرضم به حضورتون که الان تیم دوممون هستش که قرار داوری بشه، اسارتی 2 ببخشید اسارتی 1 مون هستش و قراره که برن بچه‌ها ارائه طرحشون رو بدن. طرحشون هم ربات طراحی دو بعدی افقی و عمودیه. بچه‌ها کاملا آماده‌ام. حدود 2 ماه باشون کار کردیم و قبل‌تر هم در مورد طرحشون خودشون ایده پردازی کردن. امروز قراره که روسانا رو استیج باشه و الای هم ساپورت کنه. امیدوارم که نتیجه خیلی خوبی بگیریم. مرسی. سلام وقت بخیر. بله. چند نفر هستین؟ 2 نفریم ولی من قراره ارائه بدم. نفر دومتون چیه؟ زمانی که داور با میکروفون صحبت میکنه شما میکروفون رو خاموش کن. سلام وقت بخیر. من روسانا حسینی صدر هستم از مدرسه علوی تبریز. ربات ما میاد که توی زمان کمتر و با دقت بیشتری اون طرح‌ها رو برانجام با دستگاه دیگه متمایز میکنه. اینه که خیلی مغروم به صرف است. دستگاه ما میتونه هم روی سطوح عمودی و هم روی سطوح افقی کار رو اجرا کنه. این پروفیل ها خیلی سبکن و بخاطر همین ازشون استفاده کردیم. شیده نشه از سرو موتور استفاده میکنیم. یعنی استپ بای استپ با قدم میتونه کرفا رو انجام بده. پیشنهادهای زیادی رو از اسپانسرهای داخلی و خارجی دریافت کردیم و بعد از صحبت‌های مفصلی که باشون داشتیم انشالله به زودی همکاریمون رو با شرکت‌های دانش بنیان آغاز خواهیم کرد که بچه‌ها بتونن علاوه بر کاربردی سازی مطالبی که یاد گرفتن بتونن به تجاری سازی ایدهشون هم فکر کنن. ما تو دپارتمان رباتیک دوره‌های مختلفی از جمله خلاقیت، نوآوری، الکترونیک، مکانیک و برنامه‌نویسی داریم و همچنین از جنبه توجیه اقتصادی ربات‌های صنعتی هم اخیراً برای بچه‌ها در حال تدارک دوره هستیم و امیدواریم که تا دوره‌های آتی بتونیم دوره‌های هوش مصنوعی رو هم به برنامه درسشون اضافه کنیم.
کشور ما طبیعت زیبایی هست و این باعث میشه که توریست های زیادی از کشورهای دیگه بیان و همچنین ربات ما این امکان رو داره. به دلخواه اگه خواستیم میتونیم یه پمپ کلور به رباتمون اضافه کنیم تا موقع تصفیه آب کلور هم به آب اضافه بشه. ما داریم الان روش کار میکنیم، اینو یه چند نفرم نظر اینو دادم. ما داریم روش کار میکنیم که اگه تونستیم با هوش مصنوعی به ربات این دستور رو بدیم، اندازه‌ای که مشتری خودش میخواد به ما بده ربات و اندازه مختلفی اگر ربات خاموش نشه چقدر امکان داره بره زیر آب؟ دنبال استاندارد محصوله، اگر بخواد استاندارد رو پیش ببری نسبت به استاندارد بری جلو چقدر باید هزینه کنی؟ چقدر میدونی؟ این یه عمری تو آب داره، 10 دقیقه 20 دقیقه نسبت به اون استانداردی که تهیه شده. حالا بالاترین استاندارد چقدر دووم میاره؟ با میگه قشنگه، نمونه خارجیش هم هست. اگه توی میسازی کنی همین الان اگه کاری داشتید یا محصولی داشتید خب مشتری 100% داشت. ربات ما قابلیت همچنان ارتقا پیدا کردن هم داره و ما همچنان روش کار می‌کنیم چیزای جدیدتری بهش اضافه کنیم. امیدواریم که این مسابقات برای همه بچه‌ها مفید بوده باشه و همچنین بچه‌های با استعداد بیشتری رو بتونیم تو دپارتمان رباتیک علوی ببینیم و در خدمتشون باشیم. امیدواریم که تک تکتون رو تو دپارتمان رباتیک علوی ببینیم و خیلی خوشحال خواهیم شد. ممنونم ازتون و مرسی.